این ویدیو پارت دوم از آموزش کیف مرواریدی دهان فلزیه که توی پارت قبل تا اینجا با هم دیگه بافتیم و پیش رفتیم و توی این پارت میخوایم با هم دیگه ادامه این آموزش و تکمیل این کیف زیبا رو داشته باشیم. مرسی بابت حمایت قشنگتون که کلی به هم انرژی میده. بریم که ویدیو رو شروع کنیم. خیلی خب بچه‌ها، من نگاه کنیم. کلا وصلش کردم و الان رسیدم به وصل کردن این خونه آخرم. اینجا نخ من روی دهان فلزیه، وارد مهرم میشم به این شکل، وارد مهرم میشم و حالا بذارین من میتونم نشونتون بدم و حالا اینجا از این آخرین سوراخ نخم رو رد میکنم به سمت پشت دهان فلزی و الان این اتصال اتفاق افتاد. اینجا کاری که باید الان بکنیم بچه‌ها، برین هر دو سر نخ رو، هم این سر نخ رو هم اون سر نخ رو نگاه کنیم. بذارین اول از این برم. نگاه کنین الان ما سوراخ آخریم. بیاین یه سوراخ بعدی، نه سوراخ سومی از این سمت بیاین بالا. خب و حالا کل این نخ رو بریم بین کل این بافت رد کنین تا محکم بشه و این اتصال قشنگ ثبات پیدا کنه. این رو این رد کنین، اون سمت رو هم به همین شکل نگاه کنین. این اون نخ شورهمونه که هنوز این سمت، این رو هم الان ببین این تو سوراخ اوله، درسته؟ برین سوراخ سوم رد کنین، بیارینش روی دهان فلزی. محکم و حالا شروع کنین دوباره مثل اون سمت بین کل بافت رد کردن. بین کل بافت برین، همون کاری که توی فلسفه اضافه کردن نخ وقتی نخمون کوتاه میشه انجام بدین. نخ رو بین کل بافت رد کنین تا قشنگ این اتصال، این دوتا خونه ابتدایی و انتهایی محکم بشن به کار و اضافیش رو بچینین. اون سمت رو هم به همین منوال بست کنین و بعد بیاین که با هم دیگه ادامه بدیم. بچه‌ها قبل از اینکه من برم رد کنم و اینا، فقط یه نکته بگم واسه بچه‌هایی که سوراخشون مضرب زوج نیست. الان ببینیم واسه من که مضرب زوج بود، دیدین چیکار کردم؟ نخم رو از مهره رد کردم و بعد از سوراخ انتهایی رد کردم و اومدم به سمت پایین کار. شما اگه سوراختون مضرب فرد نباشه، اینجا وقتی که این نختون رو رد کردین به سمت پشت دهان فلزی، یه دونه سوراخ یا دو تا دونه سوراخ دارین و یک خونه که بعد این کار رو انجام بدین. خب شما این شکلی اگه اومدین به سمت پشت دهان فلزی، همون رو دوباره بیاین رو و اگه یه دونه سوراخ دارین، خب اگه یه دونه سوراخ دارین همون رو بیاین رو و بعد برین داخل اون مهره آخرتون و بعد شروع کنین بین کل بافت رد کردن. اگه دو تا دونه سوراخ داشتین، بیاین بالا از همون یه دونه سوراخ بعدی رد کنین از اون مهره آخرتون و بعد از اون مهره آخریتون دوباره مهرهتون دوباره برین زیر دهان فلزی و دوباره بیاین مثل دقیقاً حالا اینجا مثل من برین دوباره بیاین از سومین مهره بیاین بالا و بین کل کار رد کنین. یه چند بار امتحان کنین. حالا این وایس منو گوش بدین. من متاسفانه مالم مضرب 3 نمیتونم به بچه‌ها. اگه شما مالتون مضرب 3 نیست، این حرف منو یه چند بار گوش بدین، آروم تصور کنین روی کارتون که جلوتون باشه، میتونین بفهمین من چی میگم. نگران نباشین، شما میتونین. من برم اون سمت رو هم ببافم و بیام.
بچه این نکته دوباره واسه اونایی که تعداد سوراخ‌هاشون مضرب 3 نیست. بچه ببینید اگه تعداد سوراخ‌هاتون مضرب 3 نیست این رو توجه داشته باشین. یه نیمه رو شما از کجا شروع کردین؟ خب برفرض این نیمه‌ای که با هم دیگه بافتیم و از اینجا شما شروع کردین، توی نقطه B از A شروع کردین، تو نقطه B اتصالتون تموم شد. اون یکی نیمه رو از نقطه B شروع کنین و توی A به اتمام برسونین. این خیلی مهمه. خب حالا ببافین، احتمالا خودتون متوجه میشین چرا بهتون میگم اینو، چون ببینید وقتی که سوراخاتون مضرب 3 نباشه احتمالاً این قسمت انتهاییتون این شروع نه، این قسمت بیتون یکم جلوتر زده، یکم اومده جلوتر از این قسمت شروعتون. ببینین این قسمت شروع دقیقاً مماسه بر این احتمالاً، ولی واسه شماها این قسمت پایینی یکم جلوتره. خب واسه همین ما اون نیمه رو از B شروع میکنیم و A تمومش میکنیم که این دوتا قسمتی که بافته میشن به هم دیگه نچسبن، نزدیک نباشن اونقدر که بتونیم وصلشون کنیم به هم. حالا امیدوارم متوجه شده باشین. اگه من مثل شما مضرب 3 نبودم خیلی بهتر میتونستم بهتون چیز کنم، ولی خب این رو من هی اضافه میکنم که فقط خودم نبافته باشم صرفا. اگه شما هم شرایط دیگه‌ای داشته باشین بتونین قشنگ بافتتون رو ادامه بدین. امیدوارم که متوجه شده باشین. خیلی خب بچه‌ها، من دو طرف رو بافتم همین شکلی که می‌بینین، وصلش کردم و به همچین شکلی در اومده. الان توی این مرحله می‌خوایم با هم دیگه این کناره‌های دهانه رو، کناره‌های کیفمون رو وصل کنیم. به این شکل که تقریبا 2 متر نخ جدا کنین دوباره و از این انتها شروع میکنین. نختون رو بیارین و نخ رو وارد یکی از این مهره های این انتها کنین به این شکل. حالا یه سر نخ پایین داریم به سمت بافت، یکی به سمت بیرون بافت. داخل این یه دونه مهره بندازین. به این شکل حالا همین سر نخ رو از این مهره قرینه مهره شروعتون رد کنین. به این شکل. اینجا بچه ها الان دو سر نختون توی همچین موقعیتی هست. میبینین؟ اینجا یه دونه مهره بردارین و بندازین داخل یه سر نختون. فرقی نداره کدوم. به این شکل. و با سر دیگه این نخ ببافین. نخ جدیده تا ستاخونه اول همسر کنین. به این شکل و بعد محکم بکشین. به این صورت اولین خونه رابطمون تشکیل شد. واسه بافت خونه های بعد وارد یک روتین میشیم. به این شکل بچه‌ها این نخ سمت راستتونه، این نخ سمت چپ. هر دوتا رو از مهره‌های کناریشون رد کنین. به این شکل یه دونه مهره بردارین بندازین داخل یه سر نختون، فرقی نداره کدوم، و ببافین. به این شکل دومین خونه رابطمون هم تشکیل شد. حالا روتین همین خونه رو تکرار میکنیم. خونه دوم این نخ سمت راست و چپ از مهره‌های کناریشون رد میشه و با یه دونه مهره بافت میشه. به این شکل سومین خونه هم تشکیل شد. بچه همینجوری که مشخصه این کناره های من
9 تا خونه است. الان 3 تا خونه رو با هم دیگه بافتیم. من بافت رو ادامه میدم. اینجا نباید کامل ببافیم. میبافم اونجایی که باید دیگه نبافیم و روند کار رو بهتون توضیح میدم. خیلی خب بچه‌ها، ببینین من اینجا 7 تا خونم رو بافتم. کلا این قسمت من همونجوری که بهتون گفتم 9 تا خونه است، ولی من اینجا 2 تا خونه آخر رو نمی بافم. حالا وقتی که بافتمون تکمیل شد بهتون میگم چرا. این 2 تا خونه رو جا بذارین و نبافین. به همین صورت الان این 2 سرنختون رو بین کل کار رد کنین تا این قسمت باز نشه و محکم شه. اون سمت رو هم به همین شکل برین ببافین و بعد بیاین که با هم دیگه ادامه بدیم. خیلی خب بچه‌ها، من هم این طرف رو نخم رو رد کردم، آزافیش رو بریدم، اون طرف رو هم به همین شکل بافتم، اتصال دادم 2 تیکه رو. خیلی خب بچه‌ها، واسه یه بافت دسته متحرک این کیف، دسته سه‌بعدی متحرکش، فعلا یه دونه مدبرتون رو بیارین و 2 تا دونه مدبر می‌خوایم. فعلا یه دونه‌ش رو بیارین و 2 متر نخ تقریبا جدا کنین. این نختون رو بندازین داخل این مدبر به این شکل. حالا شروع می‌کنیم به بافت. 4 تا دونه مهره بردارین، هر 4 تا رو بندازین داخل یه سرنخ. فرقی نداره کدوم. به این شکل 4می رو بگیرین توی دستتون و با سر دیگه نخ همسر کنین و بعد بکشین. به این شکل اولین خونمون تشکیل شد. واسه بافت خونه بعد 3 تا دونه مهره بردارین، بندازین داخل یه سرنختون، فرقی نداره کدوم، و ببافین. همسر کنین و بعد بکشین. به این شکل دومی خونمون هم به این صورت تشکیل شد. بچه الان بافتتون رو به این شکل، این خونه دومی است، این شکل جلوی خودتون قرار بدین. این نخ پایینتون به سمت بافتتونه و این نخ بالا به سمت بیرون بافت. این نخ پایین رو از این مهره کناریش رد کنین. دو تا دونه مهره بردارین و بندازین داخل نخ بالا و ببافین. به این شکل سومی خونتون هم تشکیل شد. بچه اینجا میرسیم با بافت خونه بعد. دوباره اینجا نخ پایین رو از مهره، نگاه کنین این خونه سومه، اینجوریش کنین، نخ پایین رو دوباره از مهره کناریش رد کنین. دو تا دونه مهره بردارین و بندازین داخل نخ بالا و ببافین. محکم بکشین. میرسیم به آخرین خونه بچه ها. از این مکعب اولیمون اینجا نخ پایین رو باید علاوه بر این مهره کناریش از این مهره هم رد کنین. اینجا ببینید من مدبرم این وسطه، از این طرف مدبر رد کنین که توی کارتون نخ روی مدبر نیفته و کثیف بشه. و حالا این یکی به این شکل. حالا اینجا یه دونه مهره بردارین، بندازین داخل یه سرنختون، فرقی نداره کدوم، و ببافین. محکم بکشین. به این شکل اولین مکعبمون به این صورت تشکیل شد. میبینین بچه ها؟ حالا ببین شما میتونین هم از اینجا شروع کنین هم از اینجا. از صفحه، از خونه 4 تایی شروع کنین که این مدبر توی کارتون نباشه. نکنین مثلا من اینجا ببینین میتونم از اینجا شروع کنم، ولی این مدبرم این وسطه، نه، اینو بچرخونین. این خونه 4 تایی رو که الان نختون داخل این مهرش هست در نظر بگیرین و شروع کنین. الان روتین این مکعب دومی مهمه چون قراره هی تکرارش کنین، شروع و پایان رو
همه ایناش رو توجه داشته باشین. واسه شروع 3 تا دونه مهره بردارین، بندازین داخل یه سر نختون، فرقی نداره کدوم، و ببافین به این شکل. اولین خونه از مکعب دومتون به این صورت تشکیل شد. بافتون این شکلی کنین و حالا نخ پایین رو از مهره کناریش رد کنین به این صورت. 2 تا دونه مهره بردارین، بندازین داخل نخ بالا و ببافین. به این شکل دومی خونه‌تون هم تشکیل شد. خونه‌های بعد رو با همین روتین خونه دوم ببافین. نگاه کنین دوباره نخ پایین رو از مهره کناریش رد کنین و با 2 تا دونه مهره ببافین. به این صورت اینجا سومین خونه‌تون هم از این مکعب تشکیل شد. میرسیم به آخرین خونه از مکعب دومتون. نخ پایین رو اینجا علاوه بر این مهره کناریش از این مهره هم رد کنین. در مجموع از 2 تا دونه مهره به این شکل و اینجا یه دونه مهره بردارین، بندازین داخل یه سر نختون، فرقی نداره کدومو، ببافین. به این شکل بچه‌ها دومین مکعبتون هم تشکیل شد. حالا روتین همین مکعب رو هی تکرار کنین، مکعب روی مکعب ببافین تا جایی که دستتون برسه به طولی که میخواین و بعد میام که با هم دیگه بهتون یاد بدم چجوری دسته رو تکمیل کنین. خیلی خب بچه‌ها، من اینجا نگاه کنین 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 تا خونه بافتم. اینجا واسه من دیگه کافیه. میخوام این دستم رو به اون یکی مدور بس کنم و کارش رو به اتمام برسونم. برای این کار اگه شما به این قسمت کارتون رسیدین و میخواستین به مدور بس کنین، به اون یکی مدورتون، اگه بازم نخ داشتین لازم نیست نختون رو تعویض کنین مثل من، یعنی رد کنین و اینا. من نخم دیگه کوتاه شده بود. خب اینجا اگه مثلا نختون رد کوتاه شده بود، نخ رو به یکی از این مهرهای این 4 تا اضافه کنین، 2 انتهای نخ رو بچسبونین همسر شه. واسه شروع 3 تا دونه مهره بردارین، بندازین داخل یه سر نختون، ببافین اینجا. همسر کنین. اینجا دومین خونه رو نخ پایین رو از این مهره کناریش رد کنین در وهله اول. به این صورت اینجا داخل نخ بالاتون، داخل این سر نخ مدبرتون رو بندازین در وهله اول و بعد 2 تا دونه مهرتون رو بندازین و ببافین. خب به این شکل دومی خونه هم تشکیل شد. خونه بعد رو هم به همین روتین نخ پایین رو هم مهره کنارش رد میکنین و با 2 تا دونه مهره میبافین. به این شکل خونه آخر رو هم نخ پایین رو از 2 تا دونه مهره کنار رد میکنین و با یه مهره میبافین. به این شکل اینجا بچه‌ها یک از سر نختون رو از 4 تا مهره اینجا رد کنین، یعنی از این و دوباره این رد کنین.
به این شکل. و حالا هر دو سر نخ رو بین کل این دسته رد کنین تا این قسمت محکم بشه و اینم از دستتون. حالا این دو سر نخ رو بین کل دسته رد کنین تا این قسمت باز شما محکم بشه و بیان که بهتون بگم چیکار کنین. الان میخوایم این قسمت کف کیفمون رو ببافیم به این صورت که تقریبا دوباره 2 متر نخ جدا کنین و بچه‌ها یکی از این کناره هاتون رو بیارین. ببینین واسه من این کنارم 1 2 3 تا خونه است. خب این سومی و آخرین خونه این گوشه رو بیاین بالا، میشه اینجا دیگه. خب حالا این مهره نه، یعنی هم این مهره هم این مهره کناریش یه همچین حالتی، نختون رو بیارین و از هر دوتای این مهره رد کنین. به این شکل. حالا اینجا میخوایم شروع کنیم به بافت ردیف اول. 2 تا دونه مهره بردارین بندازین داخل این سر نختون که به سمت اون طرفه، اون کناری دهان فلزیمون و ببافین. نخ جدیده تا 3 تا خونه اول همسر کنین و بعد بکشین. به این شکل اولین خونمون تشکیل شد. خونه‌های بعد رو وارد یک روتین میشیم به این شکل که نخ پایین رو از مهره کناریش رد میکنیم. دو تا دونه مهره برمیداریم میندازیم داخل نخ بالا و میبافیم. نگاه کنین این نخ پایینتون به سمت همین دهان نیمه این کناریه که شروع کردیم و نخ بالاتون به سمت اون یکی کناره هست. به این شکل ها همین روتین این خونه رو که نخ پایین از مهره کناریش 2 تا دونه داخل نخ بالا میندازین و میبافین. همین رو ادامه بدین تا بهتون بگم چقدر ردیف اول رو ادامه بدین. خیلی خوب بچه‌ها، من الان 1 2 3 4 5 6 هفتمین خونم رو میخوام ببافم و واسه من خونه آخره. حالا شما چجوری تعیین کنین تعداد هر ردیفتون رو؟ ببینین اون سمت شروع که متوجه شدین، این سمت هم این قسمت از کناره کیف دهان فلزیتون رو ببینین. این خونه اول، خونه دوم، این خونه سوم، آخرین خونه‌ایه که ما توی این دیدمون هست توی این کناره. همین سومیه رو بیاین بالا، این مهره هم این مهره همین مهره، این میشه انتهای ردیف هر ردیفتون. خب الان به این شکل نخ پایین رو از هر دوتای این مهره رد میکنیم و اینجا یه دونه مهره برمیدارین میندازین داخل یه سر نختون، فرقی نداره کدومو، میبافین، محکم میکشین. به این شکل اولین ردیفمون هم به این صورت تشکیل شد. ردیف های بعد رو به این صورت قرار میبافین. واسه شروعش این سرنختون که به سمت بیرون دهان فلزی هست رو از این مهره کناریش رد میکنین اینجا داخل همین سرنخ 2 تا دونه مهره میندازین و میبافین. به این شکل. حالا خونه‌های بعد رو همون روتین معروفمون رو نخ پایین از مهره کناریش رد میشه، 2 تا دونه مهره داخل نخ بالا انداخته میشه و بافت میشه. خیلی خوب، همین روتین این خونه رو توی خونه‌های بعد تکرار می‌کنیم. ببافین تا خونه آخر از این ردیفتون میام که بهتون بگم که چیکار کنیم. خیلی خوب، من رسیدم به آخرین خونه از این ردیفم. نخ پایین رو اینجا علاوه بر این مهره کناریش از این مهره هم رد می‌کنین
به این شکل یه دونه مهره برمیدارین میندازین داخل یه سر نختون، فرقی نداره کدوم، و با سر دیگه نخ میبافین به این شکل. دومی ردیفتون هم به این صورت تکمیل شد. بچه ها همین روند بافت رو ادامه بدین. هر کاری که توی ردیف دوم کردین و همینجور هی بریم بالا تا تعداد ردیفاتون تکمیل بشه و همین رو ادامه بدین دیگه. من ردیف آخر بهتون میپیوندم. خیلی خوب بچه ها، من تا اینجا بافتم. الان رسیدم به آخرین ردیف از کف کارم. اینکه کفتون چند تا ردیف داشته باشه رو اینجوری تعیین کنیم. ببینید این شکلی کارتون جلوی خودتون قرار بدین و این دیواره از دهان فلزیتون رو ببین از اینجا که یه خونه ای که میبینین، اولین خونه ای که میبینین روی این دیواره چیه؟ اینه. آخری هم اینه. این تعداد رو بشمارین از این تا این. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. یعنی اینو همینو که بیایم بالا میشه تعداد ردیف های کفتون که الان واسه من 12 تاست. الان رسیدم به آخرین ردیف 12 هم. نگاه کنین الان نخ پایین رو از 2 تا دونه مهره کناریش رد کنین. به این شکل و اینجا یه دونه مهره بردارین بندازین داخل یه سرنختون، فرقی نداره کدومو ببافین. به این شکل اولین خونه از ردیف آخرمون تشکیل شد. خونه های بعد رو وارد روتین میشیم به این شکل که نخ راست و چپ رو از هر کدوم رو از مهرهای کناریشون رد میکنیم. به این شکل و اینجا هم یه دونه مهره برمیدارین میندازین داخل یه سرنختون، فرقی نداره کدوم، و با سر دیگه نخ میبافین، محکم بکشین. حالا همین روتین رو هی تکرار کنین تا برسیم به آخرین خونه. نخ چپ و راست رو از مهرهایی که کنارشون رد کنین و با یه دونه مهره بافت بزنین. من میبافم، آخر کار میام پیشتون. خیلی خب بچه ها، من اینجا 1 2 3 4 5 تا خونه از ردیف آخرم رو بافتم و اینجا 2 تا دونه دیگه از خونه هاش مونده. اینجا بچه ها اومدم که بهتون بگم ببینین که چه اتفاقی میفته. اینجا واسه اینکه خونه آخر رو ببافین روتینش رو اجرایی میکنین. ببینین خب حالا اینجا یه دونه مهرتون رو بندازین و ببافین. اینجا نگاه کنین چه اتفاقی میفته. الان از 2 تا خونه ما خالی داریم. نگاه کنین انگار اینجا بافت کفتون تکمیل شد، ولی اینجوری نیست. این خونه یکی مونده با آخر تکمیل شد. خونه آخر صرفا مهره‌هاش این خونه کنار همدیگه قرار گرفتن و الان شما باید کاری که بکنین این 4 تا مهره رو با اتصال نخ و همدیگه وصل کنین به این صورت که یکی از این سرای نختون رو دور کل مهره‌هاش از اینجا شروع کنین دوباره به همین مهره برسین. یعنی از این مهره این مهره این مهره بعد انتها دوباره همین مهره رد کنین. خب اینم از این. الان این خونه آخر با اتصال نخ و همدیگه متصل شدن. حالا اگه مهراتون جا داره و همه اینا میتونین یه دور با این سر نخ هم دور بزنین یا اینکه الان 2 سر نخ رو بریم کل بافت رد کنین تا کلا قسمت بافتتون محکم بشه و بعد بیان که با هم دیگه ادامه بدیم. خیلی خب بچه ها، من نخم رو رد کردم و اضافیش رو هم بریدم. همینجوری که میبینین الان کار ما به این شکل در اومده. و بچه اینجا وقتی میخواین دیگه کیف رو ببندین که بخواین استفاده کنین این 2 قسمت رو بگیرین یه فشار وارد کنین و تق ببندینش. خب به این شکل میبینین
به این صورت. حالا بچه ها این دستتون رو من یه همچین شکلی داره، از اینا داره، اینو بیاریم بیرون بعد ببندینش. حالا مدبراتون رو وصل کنین به این صورت. به این شکل. اینم از این آموزش بچه. امیدوارم که از این آموزش لذت بردین. اگه از این آموزش لذت بردین بچه ها واسم لایک بذارین، کامنت بذارین تا اینکه ویدیو بیشتر دیده بشه، منم انرژی بیشتری بگیرم و ویدیو بیشتری واسهتون بذارم. و اینکه اگه از این آموزش لذت بردی احتمالاً از پلیلیست، یعنی 100% از پلیلیست کیفای مرواریدی و کریستالیمون لذت میبری. مرسی که تا آخر تماشا کردی. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.